آیا بانک‌های مرکزی جهان در حال آماده شدن برای یک سقوط بزرگ هستند؟ پشت صحنه خرید بی‌سابقه طلا و نقره در سطح جهانی. تا آخر ویدیو همراه من باشید. با عرض سلام و خسته نباشید خدمت همه عزیزان. به کانال ترید مستر خوش آمدید. در هفته‌های قبلی به صورت بی‌رویه طلا و نقره در سطح جهانی بالا رفت. در این ویدیو می‌خوایم نگاهی داشته باشیم به تازه‌ترین تحلیل در مورد بازار طلا و نقره در بروکرهای خارجی و بررسی عملکرد بانک‌های مرکزی در قبال طلا و نقره. برای اینکه بازار طلا و نقره رو بهتر بتونیم درک کنیم لازمه که از تایم‌های بالا دست بیایم پایین. اول نگاهی به بازه سالیانه داشته باشیم. در این بازه هر کندلستیک یک سال از حرکت بازار هستش. در مورد بازار طلا همونطور که میبینید یک خیزش از سال 1970 تا 1980 در طی 10 سال رخ داد که بازار تقریبا 30 برابر شد و بعد به همین دلیل به مدت تقریبا 20 سال بازار بایکوت شد، بازار حرکت ارزی پیدا کرد تا این افزایش عجیب غریب قیمت خنثی بشه. بعد از اون به مدت 12 سال مجددا بازار به صورت یک نواخت و متناوب بدون هیچ اصلاحی افزایش قیمت پیدا کرد، اما این بار فقط قیمتش 8 برابر شد و این بار هم 3-4 سال ناچار به خنثی کردن اون حرکت شد. از اون تاریخ تا امروز، از 2016 تا الان که شروع 2026 هستیم، 10 ساله که بازار مثبت داره میره، ولی برخلاف گذشته که روندها بدون هیچ اصلاحی بوده، این بار با طمأنینه بوده. یک بار در مرز $1800 میبینید که 2 سال بازار ارزی رفته و الان 3 ساله که بازار صعودی رفته و امروز روزهای اول ژانویه، همینطور که میبینید 3 ژانویه هست و بازار در واقع در تعطیلات خودش به سر میبره. اینکه امسال بازار چگونه حرکت کنه رو در چندین دقیقه آینده خواهیم دید، ولی فعلا در این حد بازار رو شناسایی کردیم که بازار طلا بازاری است با سابقه حرکت‌های طولانی مدت، چندین برابر شدن قیمت‌ها و افزار گسیختگی که تازه حرکت جدید خودش رو شروع کرده. اما یک ماجرایی در پشت صحنه داره اتفاق میفته که در فاصله سال 2000 تا 2016 و یا 970 تا 1980 اتفاق نیفتاد و اون خرید بی سابقه بانک های مرکزی در دنیا بود که به سمت طلا رو آوردن. از سوی دیگه یک کشور خاص به نقره رو آورد. اجازه بدید وقتی در مورد نقره صحبت کنیم اون کشور رو مفصل امروز بررسی میکنیم. آیا من میتونم از همینجا شروع به تحلیل بکنم؟ یادتون باشه ما خیلی با تحلیل کلاسیک و تکنیکال بازار سر و کار نداریم، اما چیزهایی در بازار وجود داره که همیشه راهگشای کار ما بودن. یکی از اونها استفاده از کانال هستش. کانال ها درسته از تحلیل تکنیکال کلاسیک میان، ولی به عنوان یک ابزار که مناطق و پیوت های خطرناک قیمتی رو به ما نشون میدن هنوز کاربرد دارن. اگر دقت کنید در سال 2016 که ما در واقع ترمز حرکتمون کشیده شده بود و دوباره حرکت مثبتی رو داریم شروع میکنیم، نیومدیم کف کانال رو ببینیم و در واقع از 1/4 پایینی شروع به حرکت کردیم. به همین دلیل میتونیم انتظار داشته باشیم که میانه کانال ترمز کار ما نشه و در واقع در 3/4 بالایی کار ما به اتمام برسه. اگر فقط همین فاکتور زیبا و کلاسیک رو لحاظ کنیم، تارگت قیمتیمون هولوش $9600 به دست میاد. من یواش یواش این عددهایی که دارم صحبت میکنم رو مارکر میزنم. پس از 8500 تا 9600 من 2 تا تارگت قیمتی دارم که در همین ابتدای کار میتونم فرض کنم در سال 2026 به اون تارگت ها برسم. فلان بانک اروپایی برگشت گفتش که 5000. ببینید بانک های اروپا و آمریکا اگر عدد و رقمی رو به شما میگن با احتیاط صحبت میکنن و سعی میکنن عددی رو بگن که 100% مورد هدف قرار میگیره. یه مقدار تارگت های خشنتر رو برای خودشون نگهداری میکنن.
هدفشون هم اینه که تارگت اول وقتی خورد تازه یک موج خبری ایجاد کنن، از هیجان خبری استفاده کنن و شما رو تحریک به خرید بیشتر کنن، چون حالا از اون تارگت اولیه تا مثلا 7000 تا 9000 اینها فروشنده خواهند بود و دنبال ایجاد اون هیجان هستن. اگر از حالا به شما بگن تارگت 7000 تا 9000، خب با $5000 هیجان زده نمیشید. این چیزیه که ما از تایم سالیانه طلا به دست آوردیم. در تایم 6 ماهه و 3 ماهه ما چیز جدیدی به دست نمیاریم. تنها چیزی که در 3 ماهه آروم آروم شروع به خود نمایی میکنه یک ترمز کوچیک، یک استپ حرکتی است که در محدوده $2600 داشتیم به عنوان یک کینگ، میشه این رو در نظر گرفت. ولی خب باید ببینیم الان این بالا کینکی تشکیل میشه. اینها به اندازه یه لگ حرکتی حرکت کردن، بنابراین اگر من الان بخوام لگ حرکتی در نظر بگیرم این یک لگ حرکتی است. لگ حرکتی دوم رو میتونم از همینجا لحاظ کنم که میبینید همون اندازه حرکت کردیم، بنابراین اگر لگ حرکتی سومی رو اندازه بگیرم رقم 6600 به دست میاد به عنوان تارگت. پس 6600 تا 6700 اولین حرکت احتمالی ما در سال 2026 خواهد بود. بریم تایم ماهیانه رو نگاه کنیم. در تایم ماهیانه یه نکته خودنمایی میکنه و اون این که ما بعد از شکسته شدن سطح یک تری درایو رو تجربه کردیم. بعد از تری درایو ما انتظار یک اصلاح حداقل تا سطح درایو دوم رو خواهیم داشت. بنابراین این اولین چیزی است که ما از بازه ماهیانه میتونیم به دست بیاریم. البته ناگفته نماند ما داریم در ماهیانه ترسیمش میکنیم قاعدتاً که میتونه پرشتاب‌تر اتفاق بیفته و انقدر طولانی نباشه. بریم بازه هفتگی رو نگاه کنیم. اینجا میتونیم بهتر این تایمینگمون رو درست کنیم و آرام آرام کف و سقف‌های حرکتی رو در بیاریم. همینجا میبینید که ما افتادیم به جون. هرچی ما تایم رو بیاریم پایین و این کندل ها رو آروم آروم ترسیم کنیم و تایمینگمون رو روی کندل ها درست کنیم، این فاصله فشرده تر خواهد شد. از این تایم اولین چیزی که میتونیم در بیاریم یک کینک خیلی زیباست که خودنمایی میکنه و این کینک به عنوان یک لفت شولدر حالا میتونه یه RSFL به من بده و یک سطح QM رو بسازه برای آینده. در مورد کف حرکتی هم میتونیم یک دامنه حرکتی رو در نظر بگیریم که البته سقف این دامنه در هولوش $3400. این میتونه به عنوان کف اصلاح در محدوده 3500 تا 3400 خودنمایی کنه. بریم تایم پایین دستمون، تایم روزانه. اگر من فرض کنم که شتاب حرکتی من با این شتاب حرکتی که در اینجا داشتم یکی باشد، اون موقع است که متوجه میشید تایم اصلاح من میتونه تا اوایل فوریه باشه. بسته به این که بازار با چه شتابی اصلاح میکنه، ممکنه اواسط ژانویه یا اواخر ژانویه یا اوایل فوریه کار اصلاح طلا به اتمام برسه. یه نکته‌ای وجود داره و اون این که اصلا ممکنه ما این اصلاح عمیق رو به این شکل نبینیم. حالا چرا؟ اجازه بدید من این حرکت رو نقطه چین کنم که خیلی تو چشم نباشه و ساده ترین ابزار تحلیل تکنیکال یه خط روند رو در نظر بگیریم، با RTM ادغامش کنیم، کینک پایه رو از اینجا در میاریم و کینک اوریجین رو هم از اینجا. حالاست که میبینیم این حرکت اصلاحی با توجه به اینکه اینجا هم من یک پایه‌ای دارم ممکنه خیلی دامنه کوچکی پیدا کنه، ممکنه خیلی سریع و پرشتاب خودش رو به محدوده 3800 برسونه و کار رو به اتمام ببره. یه نکته‌ای وجود داره، ما برای اینکه مطمئن شیم به این حرکت وارد میشیم یه شرطی لازم داشتیم و اون شکسته شدن خط روند فعلیمون بود. این خط روند کوتاه مدت شکسته شد. پس حالا که شکسته شده ما باید در همین هفته آینده منتظر اولین حرکت نزولی باشیم تا 4100. اجازه بدید ما اینا رو مارکر بذاریم. پس اولیش 4170. اگر این اتفاق افتاد اون موقع میتونیم منتظر باقی حرکت بشیم. اما اگر این اتفاق نیفتاد
و ما در همین جایی که درگیر هستیم، در این MPL کوچکی که در درون این کینک داریم درگیر باقی موندیم و نتونستیم به زیر این MPL بریم، یک احتمال حرکتیمون این میشه که از همینجا برگردیم به سمت بالا و حرکت صعودیمون رو شروع کنیم. در این حالت آنچه که نیاز داریم تا تایید کنه بازار طلا صعودی شد، شکسته شدن سقف 4550 هستش. در غیر این صورت تا زمانی که سقف 4550 شکسته نشده، ما فعلا در کوتاه مدت بازار طلا رو صعودی نمیبینیم، منتظر اصلاح به سمت پایین میمونیم. کف اصلاح فعلا در محدوده 4171. در هفته های آینده بررسی میکنیم که آیا به 3800 برمیگردیم یا خیر. شرط این که به 4171 هم برسیم شکسته شدن قیمت 4270 هست. این برای کسانی که میخوان در کوتاه مدت اینو در بازه های روزانه دی ترید و یا اسکالپ کنن. در شرایطی که به 4171 برسیم، این احتمال وجود داره که ما تا محدوده 4300 برگشت کنیم. پس این هم یک تارگت برای اسکالپرها و از اونجا به بعد بازار رو مجددا بررسی خواهیم کرد. برای کسانی که دنبال اسکالپ بازار هستند، در شرایطی که قیمت 4400 به بالا بشکنه، تارگت اسکالپ به شما میدهد 4550. از اونجا به بعد دوباره باید بازار بررسی بشه، مشروط بر این که بالای 4550 ما تثبیت بشویم میتوانیم به قیمت‌های بالاتر فکر کنیم. در غیر اون صورت باید ببینیم چه اتفاقی برای بازار میفته. احتمال بسیار بسیار ضعیفی هم وجود داره که این هفته ما کلاً یک حرکت ارزی رو در محدوده 4273 تا 4400 تجربه کنیم. به شخص منتظر همچین حرکت ارزی در این محدوده به مدت یک هفته نیستم. این از بازار طلا. به نظرم احتمال قوی‌تر در بازار طلا این حرکت اصلاحی رو پایینه که علامت زدیم. حرکت رو به بالا احتمال ضعیف‌تری سالی باید در نظر گرفته بشود. برگردیم به بازار نقره. برای بازار نقره هم باید از بالا و از یک ساله بازار رو نگاه کرد. البته ناگفته نماند وضعیت نقره بسیار بسیار متفاوت از وضعیت طلاست و دلیل این تفاوت تمایل یک کشور خاص به اسم چین به نقره در طی یکی دو سال گذشته هستش. چیزی که فعلا به زیبایی هرچه تمامتر در بازه سالانه نمود پیدا میکنه اینه که سقف فشردگی نقره پارسال در سال 2025 شکسته شد و فعلا اولین رویداد مثبت در بازار نقره اتفاق افتاد. نکته، این حرکت ایمپالسیو مثبت یک ساله در بازه سالانه اولین کندل مثبت در یک سری کندل مثبت برای ادامه روندی رو به بالا خواهد بود. اگر بنا باشد کلاسیک به بازار نگاه کنیم که من بارها گفتم کلاسیک خیلی قبول نداریم، در زمانی که یک حرکت فشردگی پیدا میکنه و تمایل دارد که از این فشردگی خارج شود، ما انتظار داریم به اندازه قاعده فشردگی حرکتی مثبت رو تجربه کنیم. اگر این رو لحاظ کنیم، قیمت و تارگت نهایی نقره در هولوش $930 خواهد بود. یکم بالاتر عدد بسیار رندی وجود داره که میتونه مثل مغناطیس قیمت رو به خودش جذب کنه و اون عدد $1000. این اتفاق در طی یک سال نمیفته و اگر قرار باشه رخ بده انتظار داریم که حداقل یک حرکت 5-6 ساله الی 10 ساله باشد. پس این به عنوان یک تارگت برای سرمایه گذاری بسیار بلند مدت. حدس بزنیم که در سال 2026 چه تارگتی رو برای نقره میتونیم تصور کنیم. اگر قرار باشه همین لگ حرکتی رو ما در 2026 هم تجربه کنیم، نزدیک به سقف کانال میشیم که خب منطقی است در اونجا کمی اصلاح کنیم و بعد به سمت تارگت اصلی حرکت کنیم.
پس اگر قرار باشه من برای نقره محلی رو به عنوان سقف فعلی قیمت در نظر بگیرم، همین سقف کانال در محدوده 245 یه ذره بالاتر 250 عدد بسیار رند، میدونیم بازار همیشه تمایل داره به اعداد رند واکنش نشون بده. پس $250 در طی 1 سال تا 2 سال تارگت نقره. اما بریم بازه های پایین تر رو نگاه کنیم، چون ناچاریم نوسانات نقره رو در بیاریم. این تا اینجا تارگتی بود برای سرمایه گذارانه که میخوان برای 1 ساله تا 2 ساله و یا 10 ساله سرمایه گذاری کنن. در بازه 6 ماه اطلاعات خیلی جدیدی نداریم جز یک خط روند بلند مدتی که الان میتونیم ترسیم کنیم. اجازه بدید این خط رو من سبز ترسیم کنم و حتما نقطه چینش کنم که بدونم خط روند قیمتی مونه. اگر بخوام کمی تعلل کنم، این کانال رو پاک کنم، یک کانال جدید اینجا تجسم کنم، حالا میتونم برای چندین ماه آینده حرکت مثبت رو با تارگت 100 تا $120 در نظر بگیرم، بر حسب اینکه این ظرف 6 ماه بالا بیاد، ظرف 3 ماه بالا بیاد و غیره. پس این کانال رو الان داشته باشیم. برگردیم به بازه 3 ماهه. در بازه 3 ماهه هیچ اطلاعات جدیدی نداریم. بازه ماهیانه اطلاعات جدیدی نداریم. میریم بازه هفتگی که از اینجا کار تازه شروع میشه. در بازه هفتگی اولین چیزی که میبینیم اینه که در سال 2011 در زمانی که سقف در حال شکل گیری بود، ما یک کینکی رو اینجا ساختیم. این کینک رو من ادامه میدم جلو، چون حالا در سال 2025 وقتی به این کینک میرسیم، این کینک خودش رو ادجاست میکنه و در دل خودش یک MPL میسازه که این MPL از همه به نظر من مهمتره. بنابراین اجازه بدید ما کینک بالا دستمون رو کوچک در نظر بگیریم و این MPL رو لحاظ کنیم و دنبال کنیم. از این به بعد ما با این MPL کار داریم، چون اینجا میتونه کف یک اصلاح باشه. اما فعلا در این هفته اخیر نقره یک اصلاحی رو شروع کرده که نمیتونیم از این تایم فریم بگیم آیا این اصلاح تموم شد یا نشد. در بازه روزانه چیزی که خود نمایی میکنه اینه که فعلا اون چیزی که روی چارت داریم یک فشردگی نزولی است با کف قیمتی در هول و هوش $70 که هنوز هم به بالا شکسته نشده. اینکه آیا این یک فلگ کلاسیک است یا خیر، من به هیچ عنوان فلگ های کلاسیک رو دیگه اعتباری بهش نمیدم. اما از اینجا چندین چیز رو میشه استخراج کرد. یک کینک به صورت DP در محدوده 56 تا $59 بعد از کینک اصلی ما شکل گرفته که این میتونه کف اصلاح باشه. مورد دوم، اگه دقت کنید یک CP یا در واقع استک شدن دوتا کینک رو داریم که اینجا هم ما پری CP داریم. این پری CP هم در محدوده 64 تا $66. اگر من احتمالی بدم برای نزول قیمت نقره، میتونم فعلا کف هولوش $64 رو به عنوان یک کف زیبا و منطقی لحاظ کنم. بعد از اینکه $64 رو ببینیم، احتمال داره بازار سعی کنه روی همین فشردگی که الان به صورت پیوت ادامش دادم یک ریتستی از قیمتی هولوش $70 $68 بگیره و بعد اصلاح اصلی رو انجام بده تا $60 یا $59 که حالا باید ببینیم اون موقع بازار چه قیمتی رو برای کف اصلاح در نظر بگیره. آیا این اصلاح به این عمق محتمله؟ بله، ولی احتمال این نقطه پایین کمتره. بنابراین من فعلا اگر قرار باشه یک تارگت قیمتی رو علامت بزنم، هولوش $64 رو مارکر میذارم. این قیمتی است که من در لحظه حاضر مشروط بر شکسته شدن قیمت $70 منتظرش میشم. بعد از اینکه قیمت $64 رو دیدیم، باید رصد کنیم ببینیم بازار آیا رو $64 تثبیت میشه به $70 برمیگرده یا نه. مثل چند روز قبلی که یک روز بسیار پرشتاب نزولی رو تجربه کرد
مجددا یک روز پرشتاب نزولی رو تجربه میکنه و سعی میکنه خودش رو به قیمت 60 تا 59 دلار برسونه یا نه. یادتونم باشه اینجا 60 دلار کف یک ریتستی هست که خواستن به این اصلاح برگردن و این اصلاح رو در واقع ریتست کنن که موفق نشدن. پس این دی پی در اینجا میتیگیت نشده و ما میتونیم به اینجا برگردیم. این وسط بین خط زردی که در 60 دلار داریم و 59 دلار ما چی داریم؟ یک FVG داریم. پس اینجا ما یک FVG داریم که اگر اجازه بدید من این رو پررنگ‌تر میکنم. FVG ها جاهایی هستن که قیمت خیلی دوست داره بهش برگشت کنه. پس مشروط بر اینکه 70 دلار بعد از قله اصلاح به سمت پایین برگرده میتونیم منتظر قیمتی هولوش 60 دلار هم باشیم. این از بازه روزانه. بریم بازه 4 ساعته رو نگاه کنیم. در بازه 4 ساعته میشه این پیوت رو فقط تمیزتر کرد که حالا دنبال تارگت های زمانی بهتری باشیم. به نظر میرسه در هفته اول ژانویه ما باید این قیمت 64 دلار رو ببینیم که همین هفته پیش رومونه و بعد در 2 هفته دیگه احتمالاً کف اصلاح رو ببینیم. من هفته یک بار بازارهای جهانی طلا و نقره رو همین شنبه ها تحلیل خواهم کرد. بنابراین قاعدتاً در ویدئوی بعدی ما شاهد قیمت 64 دلار و یا لگ حرکتی 64 به 70 دلار خواهیم بود که حالا میتونیم بازار رو در آینده در هفته بعدی بررسی کنیم. یه مقداری در مورد بازار نقره و تفاوتش با بازار طلا صحبت کنم، چون یک چیزی در بازار نقره وجود داره که ما در بازار طلا نداریم. اگر آگاه باشید هفته قبلی ایلان ماسک در مورد نقره صحبتی کرد و برگشت گفت بازار نقره با بحران عرضه روبرو هستش. چرا این صحبت مطرح شد؟ برای اینکه چین در طی 2 سال گذشته به صورت تمام وقت و بی امان نقره خریداری کرده. هدف از این خریداری نقره از طرف چین سرمایه گذاری بسیار بلند مدت 10 ساله تا 20 سال است و قاعدتاً یک کشور وقتی به این شکل داره به سمت نقره حرکت میکنه اجازه نمیده سرمایه گذاری خودش به خطر بیفته که هیچ. به دنبال اینه که در طی 20 سال آینده صعود بسیار خوبی رو از این بازار بگیره. نکته بسیار حاد و اساسی نام کشوریه که روی نقره چنبره زده و اون چینه. در 10 سال گذشته سابقه کاری تریدرهای چین دستمون اومده. بازار بیت کوین رو نگاه کنید ببینید با بیت کوین چیکار کردن. تریدرهای چینی استاد نوسانگیری با دامنه‌های حرکتی بسیار زیاد و حرکات پرشتاب هستند. همینطور استاد تله‌گذاری در بازار هستند. از یک سمت میدونیم که چین صادرات نقره رو ممنوع کرده. بنابراین اگر هر حرکتی در سطح بازار رخ بده با نقره فیزیکی که صادرات و واردات شده رخ نداده. نوسانات بازار که از طرف چین از این به بعد در نقره داره شکل میگیره نوساناتی هست که تریدرهای چینی به صورت بازارهای ETF و غیره دارن در بازار نقره ایجاد میکنن. به سادگی هم میشه پیش بینی کرد تا زمانی که چین اجازه صادرات به نقره نده هدف اصلی این تریدرهای چینی ذخیره کردن و خرید بیشتر نقره در کف قیمته. با چه مکانیزمی؟ با بازارهای ETF قیمت رو پایین میارن، بعد که قیمت پایین به ثبت رسید در داخل کشور و یا به صورت بین المللی با وارد کردن نقره فیزیکی نقره خرید میکنن. حالا که این آگاهی رو به دست آوردیم 2 سوال مطرح میشه. سوال اول این که مگه قرار نبود چین روی بیت کوین کار کنه؟ مگه در 10 سال گذشته به صورت بی‌رویه ماینرهای چینی روی سخت افزارهای کامپیوتری برای استخراج بیت کوین سرمایه گذاری نکردند؟ چی شد که یک باره به نقره روی آورد؟ و سوال دوم، حالا که چین به نقره رو آورده آیا اتفاقی برای بازار کریپتوکارنسی میفته یا نمیفته؟ به نظر من این حرکتی که چین روی کریپتوکارنسی سرمایه گذاری کرد
بسیار آگاهانه و با برنامه‌ریزی قبلی در واقع از بازار کریپتوکارنسی استفاده کرد تا با یک میزان هزینه مشخص بیت کوینی رو استخراج کنه که هیچ ارزش واقعی نداشت و بعد این بازار فیک منیپولیت شده رو در اختیار جهان قرار داد و با فروختن بیت کوین دلارها رو از سطح جهان جارو کرد. الان عمده دلاری که در بازار کریپتوکارنسی در جریان بوده در دو کشور تجمع پیدا کرد، آمریکا و در لول بالاتر چین. حالا که دلارها رو جمع کرده و نه تنها سرمایه گذاری که روی سخت افزار کرده بود رو جبران کرده، بلکه سود بسیار کلانی رو هم از نوسانات کریپتوکارنسی به جیب زده، رو آورده به یک بازار اصولی تر و بین فلزات گرانبهایی که در صنعت کاربرد داشت فلزی رو انتخاب کرد که قیمت پایین تری داشت به اسم نقره و حالا میتونه به راحتی اون نوسانی رو که نیاز داره روی نقره ایجاد کنه. به دو علت به سمت طلا نرفت. اولین علت این که طلا قیمتی تقریباً 20-30 برابر نقره داشت و به این راحتی نمیتونست طلا رو در زمان شروع خرید خودش در قیمت‌های 2-3 هزار دلار بازی بده و از طرف دیگه این که بانک‌های آمریکایی خودشون شروع کرده بودن به خرید طلا و چین خیلی اصولا تمایل نداره در بازار رقابتی به جنگ وارد بشه، به خصوص در مقابل بانک‌های آمریکا، چون چندین دهه قبل سابقه جنگیدن اقتصادی با آمریکا رو تجربه کرده، بی ارزش شدن ارز کشورش رو تجربه کرده و به همین علت تا هر چقدر که ممکنه سعی میکنه از مواجهه مستقیم با سیستم اقتصادی آمریکا پیشگیری کنه و با این حساب رو آورد به نقره، فلز گرانبهایی که هنوز در صنعت کاربرد بسیار زیاد و وسیعی داره، قیمت بالایی نداره و چندان هم نور چشمی بانک‌های آمریکا نیست. حالا که به نقره رو آورده، قاعدتاً نهایت تلاش خودش رو میکنه که حد اکثر نقره رو در کشور خودش ذخیره کنه. چرا؟ چون قاعده کلی اقتصاد اینه، سعی میکنه به صورت مونوپولی عرضه و تقاضای این بازار رو در دست بگیره تا به صورت بازیگردان بتونه این بازار رو مدیریت کنه. بنابراین اگر تصور کنیم که خرید نقره از طرف چین تمام شد، خیال خامه. ولی از اون سوی ماجرا نقره 20 دلاری 15 دلاری رو رسونده به 70 دلار. بنابراین با توجه به آگاهی که ما از نحوه نوسان دادن قیمت از طرف چین در بازار کریپتوکارنسی داشتیم، میدونیم که حالا دوست داره قیمت رو دوباره پایین بیاره تا از پایینتر خرید کنه. ولی اینجا بازار کریپتوکارنسی نیست. مختصات اقتصادی و فاندامنتال بازار نقره قاعدتا نباید این اجازه رو به چین بده که مثل بیت کوین از قیمت 800 دلار تا 20,000 دلار بالا بره و بعد دوباره تا 3,000 دلار قیمت رو بشکنه. قاعدتا چنین دامنه نوسان وحشتناکی رو ما نباید در نقره تجربه کنیم، چون نقره یک فلز گرانبهایی است که به صورت فاندامنتال پشتوانه اقتصادی داره. سیستم عرضه و تقاضای واقعی در بازار روی نقره صادقه. بنابراین قاعدتاً میشه انتظار نوسان در بازار نقره رو داشت، ولی نه با اون دامنه وحشتناک کریپتوکارنسی. یعنی نباید بگیم چین تونست بیت کوین رو از 20,000 دلار برسونه به 3,000 دلار، حالا از 80 دلار به 10 دلار یک هفتم شدن قیمت براش کاری نداره. نه، اینجا کریپتوکارنسی نیست، این بازار اصولی رو داره. بنابراین میشه هنوز انتظار اصلاح‌های ناگهانی، پرشتاب و بی مقدمه رو از نقره داشت. به همین اندازه میتونیم انتظار حرکت‌های رالی سعودی اکستندد شده، کشدار، پرشتاب، بدون اصلاح رو داشته باشیم. ولی از اون ور ماجرا باید اصول اصلی اقتصادی رو در این بازار لحاظ کنیم. به همین دلیل میشه انتظار داشت که نقره اصلاح بکنه، خودشو تا 60 دلار هم پایین بیاره، ولی دیگه انتظار 20 دلار و 30 دلار و 40 دلار و حتی 50 دلار الان از نقره داشتن کمی انتظار عجیبی است. نکته دیگر این که
حتی قیمت $60 احتمال ضعیفتری است و این احتمال که در قیمت $65 چین شروع به خرید مجدد نقره بکنه و سعی کنه بازار رو ببره بالا و به تارگت 100 تا $120 برسونه وجود داره، چون میدونیم چین این سابقه رو داره که قیمت‌ها رو به چندین برابر برسونه. بازار طلا هم به عنوان یک فلز گرانبها به ما اثبات کرده که یک فلز گرانبها میتونه تا چندین برابر قیمت قبلی خودش بره. با توجه به اینکه ما تازه در سال 2025 از یک فشردگی چندین ساله در نقره خارج شدیم، میتونیم انتظار حرکت‌های صعودی شارپی رو داشته باشیم. در چنین شرایطی اصلاح‌های خیلی عمیق تا مثلا $60 در نقره چندان محتمل نیست. درسته که اینجا یک FVG داشتیم، ولی این FVG ممکنه unmitigated باقی بمونه تا چندین سال آینده. پس فعلا همونطوری که اول کار گفتم منتظر قیمت 64 تا $65 میشیم. در ویدیوی بعدی نگاه میکنیم بازار چه کار کرد. این مقدمه ای رو که راجع به چین گفتم لازم بود، چون از این به بعد باید با این آگاهی فاندامنتال بازار نقره رو نگاه کنیم که تریدرهای چین با اون سابقه نوسانگیری های عجیب و غریب، با توان عملیاتی زیاد، با زیرکی خیلی زیاد که تله های خیلی وحشتناکی رو در بازار ایجاد میکنن، حالا روی این بازار چنبره زدن تا هرچه تمامتر در طی 10 سال آینده نقره به کشور خودشون وارد کنن و نقره رو صعودی کنن و در عین حال تا حد ممکن نوسان این بازار رو بگیرن. موفق باشید. خدا نگهدار.